Raslim. Krep ne mi yapıyoruz? Raslim. Ha, Raslim. Ağzı. Çan rupiyaşı? Kaçta? घुसिए ना इसमें इसमें घुसिए इसमें घुसिए होली करनी चाहिए गली के अंदर जाना होगा। ये सामने कर रखा है बाबा का मजा ये बिल्डिंग सफेद वाली ये सच सफेद वाली इसमें घुसिए अच्छा इसमें हाँ, हाँ, घुसिए ठीक है, यहाँ ठीक है। निकलिए Çimega? हमने दारू को हमें बेच बेच इसमें घुसिए इसमें ठीक है ठीक है। اینجا که آروی پوش می‌بردم، در پیش کوی دارو می‌فروشم. اینجا که من 80 روپیه که پوشم، همجا وقت فروخت خب چند kadar دیگر رفت؟ می‌دونم دیگه. نداره؟ سرگاه که باز داریم. Jaká máš musulmana sana? Joy namuzu. Bugün joy namuz geçsem. این گلو برای چی باشن؟ برای همون خوابی که هست نمی‌دونم. برای اورویش می‌پختم. برای کسانی که زیارت می‌رن حتما همین. دید همینجا بر هست نه؟ درباره وقتی که رفتم در میرزا عبدالقادر بده درباره قبر خاطفته شده بود نه؟ Aha. همینا میگذارم برای عبادت. Burayı burada ha. Ne kadar karış kaç çiğ? یالو پیش میریم باز. این چی وای دارد؟ چی نام دارد این محل؟ این دهات؟ حضرت نظام الدین. حضرت نظام‌الدین ها؟ حضرت نظام‌الدین. جایی هست که هندو مردم هند هم باور دارن، مسلمان هم به این شخص باوری دارن. این دو جا مردم سنیماسا باشد؟ بسیارتری مردم که در دهلی می سنی مذهب هم. سنیماسا. الان چی مذهب حنفی؟ Ha masaj. İçi yaz? غذا استریت فود که میگن نه بس انگلیسی همون چیزا غذای کوچه غذای کوچه اگه خطرناک است قربان است نه کتابخونه دینی ها عجیب چه kadar دیگر همون نگست میرسه تقریبا 100 متر 100 متر این مرکز چی باشه اینه چی باشه نه برانگی اینه غالب که هست نه یگان دروازه است چی است یکی خراب است اصلا غالب که مزاره چی غال در باره که گفتم نه که یکی از نویسنده‌های دیگر که هم با زبان اردو هم با زبان فارسی از مرکز چه دیدن میتونه اگه مخبری همون است دیدن غالب میتونم دیدم و اینجا که از غالب اکادمی نوشته شده درباره همین خیلی همین است باز غالب که حویلی است در چندی چند میتونم که آوازم دیدم کنم باز این کلون است این فقط دروازه‌اش است مرکزش کجا باشد बाहर अकादमी के अंदर इधर से भी जा सकती हैं अच्छा इधर से ठीक है چی میگن اگر از این رو هم در رفته میتونیم عربه پشتم هم در میتونیم ये गालिब की मज़ार इधर है बाबर का है ना अच्छा बाबर का है हाँ मतलब फैमिली का मज़ार है जा सकते हैं ये बाबर का है içi biraz वो उन्हीं का पूरा फैमिली ऑल फैमिली हाँ
این میگن مزار بابور و همه اویله اهل اویله او هست. कहीं पे लिखा हुआ है बोर्ड नहीं इधर बोर्ड पाल होता है ना ये जानते नहीं ये यहाँ पर ये बोर्ड नहीं लगा रखा था यहाँ हाँ सब तोड़ दिया موزی گفتم که در اینجا اگه بورد تخته هست که در اونجا نوشته شده باشه معلومات ها میگه که در اینجا بود و شکسته شده میگه الان کجا نداره این بابور شاه نیست؟ بابور میرزا हाँ उसी का है हाँ अच्छा कौन सी बाबर का कब्र है ये बाबर का पूरा फैमिली है ये और वो खुद का किधर है हाँ खुद का यहाँ तो नहीं जो फैमिली और این فقط از اویله بابور است اینه که در اینجا گفتن نشده که کیا هستن बहुत कबर है نوشته شدگی نیست میگه خود بابور که هست پس برای چی امرا ممکن است که پرسیم برای چی مثلا خیلی عبود نیستن و نیستن ممکن است یا خطرناک درست این نفر که هست همچون وای است نه محافظ محافظ است این خاطر او بسیار معلومات نداره درباره این چیزا ببینیم اگر اون نفر پیدا شد حتما نه حال زوری وقتی دلوت رش میشه که همچون وای تاریخی باید اینو با وجودی که مثلا با چی با کی یا نه باید حفظ کرده شود در هر یک دور زمان در هر یک دولت در هر یک ملت برادران ما مرقدی امیر خسروی دهلوی میرویم گفته با مرقدی شاه بابور با شاه بابور روبرو شدیم تو چور اومدیم این یک مرقد است ولیکن در یک حالت خراب در یک حالت ناآباد قرار دارد متاسفانه نظر میرزا غالب ये भी मजा आएगा اینو چی هن اینو؟ همش خبرات این قبرای کی باشن؟ چون که نفر که میگه همش از خویشاونده بابور هستن تو کندم ولی ندانم دیگر گریزم کجا گریزم وگر بمانم کجا بمانم نه پای رفتن نه پای ماندن چگونه گویم درختی خشکم عجب نباشد اگر تبرزن همه ببندد در استخوان راه پیدا کردی چی؟ معلومه وجد میرزا اسدالله بیگ خان غالب دید با 3 زبان ها نوشته شده است و جا گفته شده است که دوست داشته مشهورترین و دوست داشته ترین شاعر اردو و فارسی زبان میرزا غالب سال 1797 در شهر آگره هندوستان در آنجا که تاج محل عین حال وجود دارد به دنیا آمده است. او با دختری نواب علی بخش خان یعنی امرا بیگم با ازدواج میکنه از آگره به دهلی میبیان و میگه که وقتی که غالب به دهلی میبیه او دوباره آگره رفتن را پیشتر نمیبیند و سال 1869 در شهر دهلی هندوستان در پایتخت هندوستان از عالم در میگذرد. او میگه با
همچون با تخلص غالب، یعنی که شخصی بود میگه که بسیار محاسب به کار در قله‌های همین بلند رسیده بود در مساحه خودش، یعنی در شعر و شاعری اردو و فارسی. فارسی. خب رحمت. Thank you very much. در بورش خیلی معلومات پیدا کردیم. این قبرها گمانم قبرهای خیش تبوری همون خودی میرزا اسدالله غالب باید باشد. بسیار اونا بودن در دربار مغول‌ها شاعرای درباری بودن که در دوره همونطور چه خیلی میدن در دوره بابور، پس از شاه جهان، همایون، همون دربار مغول‌ها که بودن در اینجا شاعرهای بودن که با زبان فارسی و زبان اردو می نوشتن، زیرا در اون وقت زبان فارسی همتون زبان دولتی هندوستان شناخته میشد. اینجا یعنی جا کوارتال یا اینکه محلی مسلمانان است. ها رفتیم خیلی. دست و کندم ولی ندانم دیگر گریزم کجا گریزم وگر بمانم کجا بمانم کجا بمانم نه پای رفتن نه پای موندن چگونه گویم درختی خشکم عجب نباشد اگر تبرزن همه تو بندد در استخوانم. خب بینندگان عزیز، ما از مرقد بابور متاسفانه در بورش معلومات در اینجا یکونجا درس شدگی نبوده است. خیلی که نگهبان گپ زد برای ما تخته معلومات بوده است. متاسفانه همونجا میبینید تخته معلومات بوده است اما شکسته از بین رفته است. خب روبالات کجا میریم؟ روبالات ما میریم به امیر خسروی دهلوی. میریم با سمت مرقد امیر خسروی دهلوی. در چنگنیچو جمعه مسجد یا جمعه مسجد است، لالقیله است، هم بازار چنگنیچوک است. سه جای قدیمه هندوستان در یک جا است. بازار قدیمه چنگنیچوک و